درود دوستان عزیزم. آیا بیرون زدن رگ‌هایتان نشانه بیماری است؟ آیا علل بیرون زدگی رگ‌هاتون رو میدونید؟ آیا باید نگران شوید؟ در این ویدیو به این سوالها و بیشتر پاسخ خواهیم داد. وریدها خون بدون اکسیژن را به قلب برمیگردانند. اونا با شریان‌ها که خون اکسیژن دار را از قلب به سراسر بدن میبرند فرق دارن. اگر رنگ پوستتون روشنه ممکنه دیدن رگ‌هاتون طبیعی باشه و اگر رنگ پوستتون تیره تره دیدن اونا در حالت طبیعی مشکله. اکثرا دیده شدن و بیرون زدن وریدها موقتی و خوشخیمه، اما بعضی وقتها ممکنه به علت لخته خونی باشه که اورژانسی باید به آن رسیدگی بشه. علل بیرون زدگی وریدها: 1. ورزش. موقع ورزش فشار خونتون بالا میره و رگاتون بیرون میزنه و وقتی عضلاتتون منقبض میشه بر عروق اطراف فشار وارد میکنه که باعث بیرون زدن رگاتون میشه. 2. لباس تنگ. لباس تنگ میتونه جریان خون رو محدود کنه و باعث افزایش فشار خون بشه و در پی آن رگهاتون بیرون بزنه که بیشتر در نواحی مچ دست، ران و پا رخ میده. شماره 3. هوا. هوای گرم باعث افزایش جریان خون در وریدها میشه و میتونه باعث بیرون زدگی رگاتون بشه. شماره 4. در معرض نور خورشید قرار گرفتن. کلاژن پروتئینیه که به پوست ساختار میده و در معرض زیاد نور خورشید قرار گرفتن کلاژن پوستتون رو تخریب میکنه و یکی از پیامدهای اون بیرون زدن و دیده شدن رگاتونه. شماره 5. نشستن و ایستادن طولانی. موقعی که مدت طولانی نشسته اید یا ایستاده اید نیروی جاذبه سبب میشه خون در پاهاتون جمع بشه و رگاتون بیرون بزنه. شماره 6. داشتن پوست روشن. اگه پوست روشنی دارید عروقتون بیشتر قابل مشاهده است. شماره 7. اضافه وزن. اگه اضافه وزن دارید یا چاقید فشار روی رگاتون بیشتره و طبعا عروق در پاهاتون به خصوص نمایان میشه. شماره 8. ژنتیک. اگه سابقه فامیلی بیرون زدن عروق رو دارید طبعا رگاتون قابل مشاهده تره. شماره 9. تغییرات هورمونی. تغییرات هورمونی میتونه بر ظاهر رگا اثر بذاره و اونا بیرون بزنن یا قابل مشاهده باشن. از جمله این تغییرات میتونیم به بلوغ، قاعدگی، بارداری، خوردن قرص‌های پیشگیری از بارداری و درمان هورمونی یائسگی اشاره کرد. مخصوصا در زمان بارداری که فشار جنین بر عروق ناحیه لگن باعث افزایش فشار بر وریدهای باسن، رانها و پاها میشود. همچنین افزایش جریان خونرسانی برای حمایت از جنین باعث تورم وریدها و بیرون زدگی اونها می شود. شماره 10. سن. همانطور که سنتون زیاد میشه پوست شما کلاژن کمتری میسازه و پوستتون نازکتر میشه و از طرفی بدنتون بافت چربیشو از دست میده که نهایتاً باعث دیده شدن و بیرون زدگی وریداتون می شود. شماره 11. سیگار کشیدن و نوشیدن الکل. سیگار کشیدن سبب آسیب به دیواره عروق و برآمدگی و بیرون زدگی رگاتون میشه. الکل هم باعث افزایش ضربان قلب و اعمال فشار بیشتر روی وریدها و نهایتاً برآمدگی اونا میشود. شماره 12. داشتن بیماری‌های زمینه‌ای که سبب تورم وریدها میشه. به 3 مورد از این بیماری‌ها اشاره می‌کنیم. وریدهای واریسی. وقتی تعدادی از وریدها به شکل مزمن متورم بشن فرد دچار واریس میشه و نوشیدن الکل و ایستادن‌های طولانی هم بدترش میکنه. نارسایی مزمن وریدی. وقتی دریچه‌های لانه کبوتری پاها درست کار نکنند باعث تجمع خون در پاها میشه که در این حالت میگن فرد دچار نارسایی مزمن وریدی شده. ترومبوفلبیت سطحی. وقتی که وریدهای سطحی ملتهب و متورم شوند که ممکنه در اثر لخته خونی سطحی، تروما و ضربه، سرطان، بعضی درمانهای سرطان و یا نشستن طولانی ایجاد بشه فرد دچار ترومبوفلبیت سطحی شده. شماره 13. یبوست مزمن که باعث فشار در ناحیه شکم میشه و به نوبه خود روی وریدهای دور و برش فشار وارد میکنه. شماره 14. لخته خونی. تشکیل لخته خونی در ورید اغلب در پاها ایجاد میشه و به آن ترومبوز ورید عمقی میگویند. ترومبوز ورید عمقی یک اورژانس پزشکی محسوب میشه چون لخته خون میتونه جریان خون رو مسدود کنه و فشار خون رو در اندام مبتلا بالا ببره و وریدها برآمده بشن و اگه این لخته کنده شده و به ریه بره سبب آمولی ریه میشه و در کل اگر این علائم رو داشتید فوراً به اورژانس زنگ بزنید. سفتی و ورم وریدهای پا. درد و ورم در یک پا، گرمی پوست در پای دردناک، قرمزی و تیرگی پوست در پای مبتلا.
و اگه این علائم داشتید به دکتر مراجعه کنید. وریدهای برآمده‌ای که درد دارن، وریدهایی که قرمز و متورمن، وریدهایی که در لمس گرم حس میشن، لکه‌های قرمز، تغییر رنگ و زخم در پاها، مشکل حرکت یا انجام فعالیت‌های روزانه زندگی و خونریزی. به هر حال اگه بیرون زدگی رگاتون علل پزشکی نداره، شما میتونید با تغییر سبک زندگیتون اونو درمان کنید. یعنی باید علت زمینه‌ای رو برطرف کنید. مثلا وسط ورزش کمی استراحت کنید، یا در هوای گرم و زیر نور خورشید مدت زیادی قرار نگیرید، یا لباس تنگ نپوشید، یا مدت زیادی در حالت نشسته یا ایستاده قرار نگیرید و یا وزنتون رو کاهش بدید. اگه وریدهای پاهاتون بیرون زدگی اندکی داره، میتونید از جوراب واریس استفاده کنید. در پایان از اینکه تا آخر این برنامه همراه من بودید سپاسگزارم. این ویدیو را جهت آگاهی بیشتر با دوستان خود به اشتراک بگذارید. لایک، سابسکرایب و کامنت های شما باعث بیشتر دیده شدن ویدیوهای آموزشی ما می شود. شاد، سلامت و پیروز باشید. تا برنامه بعد، بدرود.